خب بسم الله الرحمن الرحیم. میایم در بخش settings سیستم و قبل ما شما تا فوکس اسیست کار کرده بودیم. حالا میایم پاور ان اسلیپ کار میکنیم. خب پاور ان اسلیپ اولین موضوع بالای اسکرین است. در صورتی که آن بیتری است، یعنی در بیتری است، مستقیم برق کامپیوتر نیست، با چارج مستقیم وصل نیست، چه عمل انجام شود در اسکرین؟ میگیم که تا 1 دقیقه اسکرین فال باشه، 1 دقیقه بعد اتوماتیک اسکرین خاموش شود. البته کامپیوتر نه، فقط اسکرین. خب این چی باعث میشه که اگر ای آف شود؟ ای در صورتی که ما شما برایتنس از اینجا کم میکنیم که تاثیر میگذاره بالای امی چارج کامپیوتر. اگر خود اسکرین آف شود چقدر تاثیر میگذاره؟ یعنی چارج بسیار بر ما حفظ میکنه، سیو میکنه. شما میتونید از اینجا تایم انتخاب کنید، 5 ساعت بعد یا 2 دقیقه بعد یا کمتر بیشتر. من انتخاب میکنم، میگم تا 10 دقیقه اگر در کامپیوترم کار نمیکردم، باز اتوماتیک امی دیسپلی چی شود؟ آف شود. در چی؟ در بیتری. اگر پلاگین بود باز میگم که هیچ اسکرین کامپیوترم آف نشه. بخش بعدیش که است اسلیپ است، یعنی تا 10 دقیقه اگر من دست نزدم اسکرینش چی شوه؟ آف شوه، اما کامپیوتر روشن باشه. اما میگم خیلی تا 20 دقیقه اگر در کامپیوترم باز هم دست نزدم، کامپیوترم مصروف نبود، میخوای کامپیوتر من اسلیپ کو که چارج خود سیو بکنه، مصرف نشه، چارجش ویست نشه. اگر در پلاگین بود چون ضرورت نیست که مستقیم در برق است، میگم هیچ وقت کامپیوتر مرا در صورتی که در برق وصل بود اسلیپ نکو. اما اگر در بیتری بود تا 20 دقیقه اسلیپش بکن. خب این موضوعات پاور اسلیپ است. میخوایم که یک ذره بیشتر سر از این موضوع بحث بکنیم، چون کامپیوترهایی که لپتاپ است با پاور زیاد ضرورت می داشته باشن، چون بسیاری اوقات مستقیم به برق وصل نمی باشه، باید همون پاور یا برقش حفظ شود. خب میریم در بخش related setting additional power setting. در اینجا دوستا اولین موضوعی که داریم choose what the power button does. اول میایم سر پاور بتن سیستم خود. میگم وقتی که من این پاور بتن کامپیوتر که در قسمت لپتاپ هایتان موجود است یا حتی اگر دسکتاپ اون باشه، میگه وقتی که من پاور بتن پرس کردم در کامپیوتر چی عمل انجام شود؟ میگه اگر بیتری بود کامپیوتر مرا هایبرنت بکو، 1 بار پرس کردم، یا مثلا شات داون بکو، یا دیسپلی را آف کو، یا هیچ کار نکو. 1 بار. یکی خود لانگ پرس است که میگیری بر چند ثانیه، او منظور مانع است که معلوم داره شات داون میکنه. یکی که 1 بار پرس میکنی کلام عمل انجام شود، میتونی از اینجا انتخاب بکنی. خب میگم در صورتی که در بیتری بود خیاط یک کار کو، اسلیپ کو. در صورتی که پلاگین بود من 1 بار پاور بتن پرس کردم، در حالت پلاگین فرض کو دو ناتینگ، هیچ کار نکنه، اما در بیتری اسلیپ کو. خب دیگه هم آپشنی که بسیار عالی است when I close the lid. وقتی که من صفحه لپتاپ خود بسته کردم در بیتری چی شود؟ در صورت در بیتری بود میگم هایبرنت شود، و در صورتی که پلاگین بود کامپیوتر ما شات داون شود. یعنی مجرد یک صفحه کامپیوتر خود بسته میکنیم کامپیوتر ما شات داون شود، خاموش شود. ایت نیاز نباشه که ما بریم از استارت مینیو از اینجا فرض کنین انتخاب بکنیم شات داون، اسلیپ یا هایبرنت. همین مجرد که صفحه را بسته کردم اگر در بیتری بود هایبرنتش کو، اگر پلاگین بود کامپیوتر ما شات داون بکن. دیگه موضوعی بسیار خوبه که ما شما داریم change settings that are currently unavailable. ما این انتخاب میکنم تا اینکه آپشن های ما شما فال شود. شات داون setting هدفش است. خب اینجا بسیاری اوقات این هایبرنت در اینجا نمی باشه دوستا. اگر من از اینجا بیایم هایبرنت خواسته باشم که نباشه فعلا، اینی آپشن ها که غیر فال بکن، بعد سیف چینجز بگو، میتونی که از این قسمت هایبرنت تا ظاهر بسازی. ببین حالا هاید است چون از اینجا غیر فال کردیم. با می شکل اسلیپ، شات داون یا ریستارت آپشن هایی که مربوط از این بخش میشه، میتونی شما از اینجا اسلیپ یا لاک یا هایبرنت یا تورن آن فاست استارت اپ. این اگر شما فال بکنیم این چی میکنه؟ وقتی کامپیوتر خود روشن میکنیم کوشش میکنه که کامپیوتر ما شما زودتر روشن شود. خب این هایبرنت ها میخوایم دوباره فال شود. اینو چک میکنیم. موضوع لید بود. موضوع بعدیش که هست create a power plan.
فعلا کامپیوتر ما شما یک پاور پلان داره به نام بالانس است. ما میخوایم که یک پاور پلان دیگه جور کنیم. کرییت پاور پلان، میگم امپیر پاور پلان به اساس بالانس باشه، پاور سیور باشه یا های پرفورمنس باشه. سر از ما کمک بس میگه اگر پاور سیور باشه باز این صورت دوستا همو چی را اندازه برایتنس هم پایین میه و بعض آپشن هایی که هست او هم ستینگش تغییر میکنه که آپشن هایشون حالا ما شما بس میکنیم. بالاش های پرفورمنس هست که برایتنس فرض کو در قسمت آخر قرار میده. این هدف ما شما سر از اینی برایتنس است که ممکن بالانس در اینجا باشه و های پرفورمنس در اینجا باشه و پاور سیور در اینجا. یک آپشنش هست. آپشن های دیگه هم به اساس این تغییر میده. فعلا میگم به اساس بالانس برنامه جور کو به نام مای کاستوم پلان. شما میتونید که پلانتون انتخاب کنید یا مثلا میگم که لپتاپ پلان باشه. لپتاپ پلان باشه. نکست میگیم و این آپشن ها رو میتونی برش انتخاب بکنی. از اینجا هم ما شما این آپشن ها رو داریم. کرییت میگیم برش. اینجا لپتاپ پلان جور شد. چنج پلان ستینگ میگیم و همون آپشن هایی که پیشتر گفتیم حتی میتونید که ادیشنال پاور ستینگ هم انتخاب بکنیم برش. خب دوستان میگیم وقتی که در B3 بود امی الین افکس آف باشه، یعنی کامپیوتر ما چون الین ویر است کیبوردش لایت داره و مثلا تچ پد لایت داره و تمام افکس های الین آف بکن چون این چارج مصرف میکنه. اگر پلاگین بود اتومات آنش بکن و همچنان به می شکل هارد دیسک کامپیوتر است، اینترنت اکسپلورر است، دسکتاپ بک‌گراند است. اگر اسلاید شو بود مثلا میگیم در B3 پاس شود، یعنی در حالتی که در B3 بود اسلاید شو بک‌گراند چیپ نکنه، پلی نکنه یا رن نکنه، یا پلاگین بود اتومات باز فال باشه. به این شکل شما میتونید که از اینجا دیسپلی و B3 و این آپشن‌ها از اینجا تغییر بده نظر به ضرورتتون. اوکی میکنیم و پاور پلان ما شما در اینجا کرییت شد. بعداً بخش بعدیش داریم choose when to turn off the display. موضوعی بود که پیشتر بحث کردیم سرش. و change when the computer sleep باز هم موضوعی بود که ما شما یکی sleep است یکی display پیشتر بحث کردیم سر این. خب این موضوعات بود که ما اگر مراعات بکنیم باعث میشه که همین چارج لپتاپ ما شما سیو شود. خب دوستا موضوع پاور ان سلیپ بود. بعد میایم بخش B3. خب در بخش B3 دوستا فعلا میگه که چارج B3 100% است و چون حالا فعلا مستقیم در برق است و B3 سیور فعلا از اینجا آف است به خاطر که کامپیوتر ما در برق است. حالا اگر من کامپیوتر خود دیسکانکت کنم میخوام از برق بکشم ببینیم حالا این آپشن ما شما هم فال شد، یعنی افکس از کامپیوتر ما آف شد و میتونید که فال بسازین. وقتی ایره فال بسازین من نوتیفیکیشن ها لیمیت میسازه و بک‌گراند اکتیویتی هایی که از واره آف میسازه و این باعث میشه که چارج لپتاپ ما حفظ شود. همچنان میتونید که از اینجا سلکت بکنین که چقدر سیو بکنه چارج از اینجا در کامپیوتر ما شما. برایتنس پایین بیاره در صورتی که در B3 بود میتونید شما آن آف بکنین. دیگه در قسمت پایین هم نشان میده که اپلیکیشن ها چقدر فیصد چارج مصرف میکنه در 24 ساعت. نظر به استفاده کامپیوتر شما، نظر به اپلیکیشن ها هسته اینجا بر شما شو میکنه و این فعلا ببینید که 99% چارج کامپیوتر ما باقی مانده است. من دوباره پلاگین کردم کامپیوتر خودم. خب حال میریم در بخش استوریج. در قسمت استوریج دوستا اگر استوریج سنس فال می باشه ای اتوماتیک چی میکنه که امی تمپوراری فایل ها را، فایل های مقطعی اضافی کامپیوتر را از ریسایکل بن و موقعیت های دیگه چی میکنه پاک میکنه. یا ای که بیاین در خود کنفیگر استوریج سنس اگر آن بسازی اتوماتیک خود سیستم میکنه. اگر بیایم بگویم نیم خودم حالا میخوایم این کار انجام بدم باز بیاد کنفیگر. خب گفته رن استوریج سنس وقت زمانی که دیسک سپیس یا می فضای کامپیوتر ما شما خصوصا درایو سی اگر کم میمونه باز این اتوماتی عمل انجام میشه. میتونی که انتخاب بکنیم بگویم نه من منتظر نمی باشم تا اینکه حافظه کم بونه،
هر روزی کار انجام شود، هر هفته یا هر ماه میتونی بر سلکت بکنی. دیگه گفته که فایل های تمپورری اضافی را اتومات چی بکن، دلیت بکن از اینجا. چه وقت دلیتشون بکنه؟ مثلا 30 روز بعد، 14 روز بعد، 1 روز بعد یا هیچ وقت. اگر نور بگوییم چی؟ بازی هیچ وقتی فایل ها را پاک نمیکنه، دلیت نمیکنه، مجبور که خود ما شما را پاک بکنیم. خب این فایل های است دوستا که ضرورت ما شما هم نیست و ضرورت سیستم هم نیست. فایل های اضافی کامپیوتر است که این ما شما از موقعیت های مختلف، مثلا میریم در رن، در اینجا تایپ میکنیم که تمپورری فایل است. وقتی که در رن تمپ تایپ کردیم، اینجا ببینید دوستا که فایل های اضافی در این موقعیت ممکن قرار داشته باشه اگر ما پاک نکرده باشیم. میم در رن تمپ. خب منتظر می باشیم. خب تمپ تایپ کردیم، حالا ما پرسنت تمپ تایپ میکنم، ظاهر نشد، خب مشکل نداره. مثل از اینجا آره کامپیوتر ما یک ریستارت ضرورت داره، به او خاطر ظاهر نشد. حالا اینجا ببینید دوستا اینی تمپورری فایل ها هستن که بسیار زیاد است تعدادش، مثلا 505 دانه فایل است. میره کلش سلکت میکنم، بعد از او از این کامپیوتر خود شفت دلیتش میکنیم. کدام فایل هایی که دلیت نمیشه اسکیپش بکنیم، ممکن در حالت کار باشه. اول کانتینیو میگیم، تقریبا 700 چند MB پاک شد. ترای، اگر نشد باز سلکتش کو و اسکیپ بکن. یعنی 23 تا فایل باقی ماند، 23 تا نه 14 تا، بقیه تمامش پاک شد از اینجا. و خب کلوز میکنیم به می شکل. دسکلین اپ است، دسکلین اپ این از اینجا اوکی میگیم، بر درایو سی کلین بکو اوکی. و دانلود فایل ها هست، تمپورری فایل ها هست، ریپورت فایل ها هست، مثلا اپتیمایزیشن فایل ها هست 810 MB تقریبا. یا کلش سلکت بکنیم. این چیزایی است که اضافی است، از ریسایکل ون است، دمنیل تمپورری فایل ها را که بیشتر ما شما پاک کردیم اینجا. یعنی تقریبا میگه که 822 MB اسپیس انی فایل ها اضافی گرفته. میگم اوکی پاکش بکو، دلیت فایل. دوستا یکی که از اینجا حافظه درایو ما شما فری میشه، یک خوبیش و خوبی دیگه از این چی است که در اینجا بالای سرعت کامپیوتر بسیار تاثیر مثبت می داشته باشه. اگر تعداد فایل های مقطعی اضافی در کامپیوتر زیاد باشه، اونم قدر با وجودی که حافظه کامپیوتر میگیره، بالای سرعت کامپیوتر هم تاثیر میکنه. خب حالا ما میگم که خیلی یک کار بگو که همین فایل ها را در هر 14 روز فایل های اضافی را خود کامپیوتر پاک بکنه. delete files in my download، فایل هایی که من دانلود میکنم در قسمت دانلود فولدر، در این صورت اگر من استفاده نکردم از او، 1 روز بعد، 14 روز بعد یا هر وقت که شما سلکت میکنید تا 60 روزه، این به شکل اتومات از اونجا پاک بکنه فایل ها را. من میگم که من شخصا نمیخوام که از دانلود چیز پاک شود، نور سلکت میکنم. و تقریبا این 662 MB را سیستم سرچ کردم، ممکن همون قسمت تمپورری فایل ها یا بوده باشه. حالا اگر من کلین بگویم، اونم 662 MB که فعلا من مورد ضرورت سیستم است که پاک بکنه، باید فایل های اضافی را از این یک کلین نو اگر بگویم رو پاک بکنه. خب از ممکن از کامپیوتر شما اگر دیر وقت شده که استفاده کردین و فایل های اضافی کامپیوترتان پاک نکرده باشین، اینجا حافظه زیاده گرفته باشه، شما میتونید که از این آپشن استفاده بکنید یا آپشن بسیار عالی است. خب در اینجا از درایو سی کامپیوتر ما شما دوستا میگه که تقریبا 128 GB فری است که 114 GB از یوز شده و 44 GB ش دسکتاپ گرفته و اپلیکیشن ها 21 GB. و می شکل تمام حافظه که کامپیوتر گرفته اینجا بر ما اگر شو کاتگوری بگوییم دیگه اپلیکیشن ها را هم نشان میده. خب برای این ویدیو هم قدر بس از دوستان، انشاءالله در ویدیوی بعدی باز مور استوریج ستنگ ها را خواهد